امروز براتون سریع‌ترین ماشین تاریخ فراری رو داریم. 1000 اسب بخار و 0 تا 100 تو فقط 2.5 ثانیه. فراری SF90. امید جان، چرا برامون امروز یه تاکسی آوردی؟ مهران جان، تاکسی یعنی چی آخه؟ ماشین 500,000 یورو پولشه، فراریه، تو میگی تاکسی؟ تو به رنگش نگاه بکن. تو چه کار داری به رنگش؟ اتفاقا اون طرفی که این ماشین رو نو سفارش داده 20,000 یورو آن تاپ، یعنی اضافه واسه این رنگ داده. رنگ چیه امید جان؟ چرا اینجوریه؟ به ایتالیایی به این رنگ میگن آووریو. آووریو به ایرانی میشه آج فیل. واو، یعنی یارو رفته رنگ آج فیل سفارش دقیقاً. داده. دیزاینش خیلی خفنه و سریع‌ترین مدل فراریه که تو تاریخ فراری سریع‌ترین ماشین فراری تاریخ فراری. جدیدترین نسل فراریه این ماشین. آره. ماشینش 8 سیلندر، موتور 8 سیلندرش 780 اسب بخار داره و 3 تا موتور برقی. به یاد تسلا میافتم. 3 تا موتور برقی حالا ما داره. گرفتی دیگه. اصلا تسلا میگی اصلا دوست ندارم ویدیو رو ادامه بدم. 3 تا موتور برقی هم داره که اون موتور برقی هم 220 اسب بخار دارن و سیستم این ماشین خیلی جالبه. دلیلش میدونید چیه؟ بذار من بیام کنار امید. گیربکسش جوریه که دنده عقب نداره و اگه بخواید دنده جلو برید، موتورای اون دو تا موتور برقی که جلو هست و موتور بنزینی که روی گیربکس عقب ماشین هست رو استفاده می‌کنید. اگه بخواید دنده عقب بری چی؟ بخوای دنده عقب بری دیگه فقط موتورهای جلو کار می‌کنن واسه. موتورای برقی جلو. مهران جان، اصلا تیپ ماشین رو ببین. حالا موتورها رو ول کن، موتور برقی و بنزینی، اصلا تیپ ماشین رو ببین. جدیدترین نسل فراریه. می‌بینید چراغ‌های جلوش کاملا فرق کردن. خیلی خوشگله. هر چقدر بگم کم گفتم. این جلوش کاربن فایبره. بعدش اینجا رینگاش مشکی شدن. نگاه کن. ترمزاش فقط سرامیک نیستن، سرامیک کاربن فایبرن. سرامیک کاربن فایبر. سرامیک کاربن فایبر. نشیده بودم. آره دیگه شنیدی. خیلی خوشگله. آره. و اینجا خود لوگوی فراری داریم. اینجا لوگو فراریه و بعد دیگه ادامه داریم. سیستمی اینجا چون که موتور ماشین عقبه. الان کاپوت عقبو میزنیم بالا. ببین چقدر خوشگله موتور این ماشین. چه هواکشی، چه چیزی، اصلا خیلی باحاله. دیتیل‌های ماشین مشکی، سقفش مشکی، بقیه‌اش رنگ آج فیل. نگی تاکسی دوباره لطفاً. رنگ آج فیل تاکسی. بعدش این عقبشه بال داره، اینم کاربن فایبره و اگزوزاش می‌بینی اومدن بالا این وسط قرار گرفته. ولی یه چیز بهت بگم امید جان، جدیدترین نسل فراریه. دقیقاً. از جلو به نظرم خیلی تغییر کرده. آره. ولی از پشت زیاد نه. فراری همیشه یه ذره استایل خودش رو نگه می‌داره. قبول داری؟ قبول دارم. البته قبلا این چراغ‌های عقب گرد بودن. آره، ولی زیاد تغییر نکرده. همین. کاپوت ماشین رو بزنم بالا چون که موتور عقبه. به بچه‌ها موتور عقب رو نشون بدیم. خیلی باحاله مهران جان. چه جالب. شیشه میره بالا. اصلا از این مثل پیکان نبود از اینو داشته باشه. چرا نگرش می؟ آها، فهمیدم. دیدی؟ دقیقاً مثل خیلی پیکان کلاسیکه. حالا ببین موتور ماشین کجا قرار گرفته، چقدر گود و ته. آره، یعنی ببین الان فرض مثلا من تعمیرکار باشم، خب از اینجا که اصلا نمیتونم، خب مجبورم نه بعد برون من تعمیرکار اینجا بخواد کاری بکنه اینجوری باید عوض کنه. خیلی گود و پایینه. همین راجع روی این موتور که بخوان کار کنن اصلا به طور کل از زیر کار میکنن و موتور رو میارن پایین. تورینو کات بزن. نگاه کن این موتور 8 سیلندر که اینجا میبینی آره. تو فراری 488، تو فراری F8، تو تمام این ماشینا این موتور استفاده شده. فقط این تو این ماشین مثلا F8 720 اسب بخار داشته، این 780 اسب بخار داشته. آره. حالا بریم جلو رو نگاه کنیم که موتور برقیشه. ولی قبل از اینکه بریم جلو نگاه کنیم، ببین یه چیزی الان من فهمیدم. معلومه ماشین هیبریدیه، می‌بینید دو تا داره. یکیش باید برای برق باشه که حدس می‌زنم سمت چپ، همیشه سمت راننده است. بالا. نگاه کن این خیلی جالبه. اینا رو بخوای بری بالا نگاه کن تو درا، یکی سمت چپ داره، یکی سمت راست. بزن اونو لطفاً. چقدر خفن، پلوخ میپره بالا. قشنگ نکن این برای برقشه، این قسمت هم برای بنزینشه. نگاه کنید. چرا دوباره انگشت تو کردی تو؟ ما تسلا سوارا نیاز به این بود داریم. میدونی الان ماشین روشنه؟ الان ماشین روشنه؟ ماشین روشنه دیگه. ولی چون که برقی صدایی نداره. دقیقاً. یه صدایی داره. صدا جار و برقی. نه ولی خیلی صداش کمه. بریم بچه‌ها جلو ماشینم بریم، دسته منم بنزینی شد. بابت خیلی قشنگه لباست.
الان صدا رو صدایی میشنوی میده، فقط. آره. میبینی اینجا موتورهای برقی ان اوه و میبینی یه چند تا کاپ میرن به راست، یه چند تا کاپ میرن به چپ واسه دو تا تایر چپ و راست جلوه. دقیقاً. بعد یه نکته‌ای که خیلی جالبه اینه که بچه‌ها دلیل اینکه اینجا شیشه‌ایه و شما دارید این کابلا رو می‌بینید واسه آتش نشانیه که اگه اتفاقی افتاد آتش نشانی مستقیم بیاد این کابلا رو ببره که یه جورایی دیگه برق نداشته باشه ماشین. دقت کردی کاپوت ماشین کاربن فایبره؟ یس همین الان دیدم. باد نمیزنه؟ چرا خیلی اتفاق چه بادی داره میزنه. بچه‌ها ما دیگه از بس وضعمون خوبه با فراری داریم خودمون رو باد میزنیم. دیگه بسته. من بادزنم خراب شده میشه. مهران جان اگه دقت کرده باشی تو تمام نمایندگی‌های فراری که بری ماشینا همیشه تو برقن. آره. اگه گفتی چرا؟ باتری خالی میکنن. آره یعنی اصلا فراری همشون از بوده تا بوده یه مشکلی داره. آره. یعنی ازش هم استفاده نکنی حتی اونایی که هایبرید نیستن حتی اونایی که فقط بنزینی هستن همیشه شارژ باتریشون خالی میشه موقعی که ماشین دلیلش چیه؟ مثلا جنس باتریشون بده یا نه سیستم ماشین اینطوریه که حتی استفاده میکنه. آره یکم همیشه کم میشه ازش ولی این ماشین یه مشکل خیلی بزرگی داره ما که خب به بچه‌ها توضیح دادیم آره. که این ماشین دنده عقب نداره گیربکسش درسته. اگه باتری این ماشین بخوابه یا خراب بشه یا شارژش مثلا دیگه کاملا طوری خالی بشه که دیگه نتونی شارژش بکنی دیگه نمیتونی دنده عقب دیگه بری. دنده عقب نمیتونی بری. اوکی. حدس میزنی اگه این ماشین الان پر باشه چند روز بذاریش استفاده نکنی شارژش تموم میشه؟ یه هفته بعد یه هفته. بعد یه هفته اوکی. خب یه مسافرت میره بعد یه هفته برمیگردی ماشین باید تو شارژ باشه باید تو شارژ وگرنه مشکل وگرنه داری. نمیتونی دنده عقب نمیتونی بری. حتی همین الان هم که موتور داره کار میکنه و ما با ماشین نمیریم یه کار خیلی خطرناکیه آره. امکان داره شارژ ماشین تموم بشه بعد از قبل ارور نمیده؟ میده بهت الان هم 100% نگاه کنیم داره ارور میده آردی اوکی. ولی خب من نبودم چیزی شد نه سنسور جلوش میبینی چت باله بچه‌ها قشنگه مثلا دقیقاً چیش باحاله برام جالب بود. آها برای تو جالب نیست؟ نه زیاد خب بریم داخلش رو ببینیم. بچه‌ها من میخوام سوار فراری بشم. امید جان پولدارا چجوری راه میرن؟ خیلی معمولی بعد یه سا پولدارا چجوری میخندن؟ جدیدترین نسل فراری رو ما اینجا داریم. بچه‌ها همه چیز این ماشین خب دیگه تاچ شده. یعنی یه دکمه اینجا نیستش که مثلا بتونی بزنی حرارت رو دقیقاً مثل فراری پروسانگر خودت نه؟ دقیقاً دیگه نسل جدیده. اول این سیستم آوردن تو فراری روما بعد آوردنش تو فراری SF 90 آره. بعد اومد تو 296 و پروسانگوه. البته اگه یادت باشه من اون موقع هم تو پروسانگوه زیاد حال نکردم با این سیستم تاچ. اصلا حال نکردی راضی نبودی. الان با این چی؟ با این مثلا راضی هستی یا نه همونه ولی یک کم حتی پیچیده‌تره. چرا؟ چون که این ماشین هایبریده. این ماشین هم کاملا برقی میتونه حرکت بکنه آره. هم کاملا بنزینی هم هایبرید یعنی هر دو تاش. الان اینجا نگاه کن استارت ماشینه. این دکمه استارت ما نداریم. ما کلیدم اتفاقا کلیدو دیدی چقدر خوشگله. چقدر خفنه. خیلی خفنه. خوشگله. پشتم چرمه. آره. یکم شکل فندکه به نظر من. آفرین. من اگه مثلا نگاه کن. فکر می‌کردم فندکه. جاش این میذاست. نگاه کن. چقدر چقدر خشن. سفتم میره تو انگار اصلا خود ماشینه. بعد بخوای در بیاری اذیت نمیشی بعضی وقتا؟ نه نگاه کن از عقب یه هولش میدی بلند. اوکی. ولی اینطوری دیگه تو جیبت گم نمیشه. اتفاقا خیلی باحاله. حالا درش بیار. سیستم جوری که نگاه کن از عقب هول میدی جلوش میاد بالا بعد درش میاری. نه هول نمیدی فشار میدی. همون فشار دیگه. حالا نگاه کن تمام وقت میبینی این ماشین داره چه شکلی جلومون میچرخه. آره. همش سیستم فول الکتریک. الان اینجا نوشته هایبرید 100% ای درایو 0%. حالا ما میتونیم تغییرات رو روش انجام بدیم. الان اینجا نوشته مانتینو. مانتینو یعنی فرمون ماشین به ایتالیایی. اینجا نوشته مانتینو. ESC آف سیتی آف ریس سپورت وت. اینو با این آدم تغییر میده. شاید با یعنی اون وقت الان چنج میکنه. اول ماشین رو استارت میزنه. استارت ماشین رو نگاه کن گوش کن. ماشین روشنه الان میتونیم حرکت بکنیم. یه صدای خیلی خفنی داد. صدای ماشین برقی بود قشنگ. آره الان فول هایبرید میشنوی پنکای ماشین روشن شدن. کولرش روشن شد. اوکی. الان نگاه کن سیستم ماشین رو دارن تغییر میدن. آره. اسپورت خیلی باحاله. اینجایی که تغییر میدی مثلا بعد اینجا باید ببینی که رو چه حالتی هستی. و بریم رو اسپورت. ما که همیشه رو اسپورت میریم. تو همیشه اسپورتی هستی. حالا نگاه کن اینجا هایبریده. حالا ماشین حرکت میکنه. یه بار در ماشین رو ببندیم. حالا نگاه کن. فراری. یس. یعنی تو صبح زود مثلا میخوای مثلا همسایه‌ت آزار ندی چون که تو آلمان بیشتر میخوان آزار ندن. من میخوام آزار میدونم. میتونی فول الکتریک اصلا با ماشین 25 کیلومتر برونی. حتی تا سر کارت هم میتونی برونی. حالا میخوای دوباره از عقبم بشنوی صداشو؟ بچه‌ها یه چیزی که من الان دیدم برام جالب بود اینه که نگاه کن اینجا شیار داره و بازه. واسه هواست که هوا از موتور بره بیرون. میبینی تمام ایرودینامیک ماشین دوباره اینطوریه که هوا از اینجا میاد. میره اون پایین موتور رو خنک نگه می‌داره. اگه آب بره تو چی؟ هیچی. اتفاقی نمیافته؟ نه.
نمیسوزه؟ نه. برقی آخه. نه جارو موتور. اوکی بریم برای صدای اگزوز ماشین. من دقیقاً پشتش نمیخوام خراب بگم چون کر میشم. خیلی این ماشین صدای زیاده. امید جان استارتو بزن. حالا وایسا ببین. الان رفت رو بنزینی کامل. بچه‌ها قبل از اینکه ما با این ماشین دور بزنیم امید یه سوال دارم. پلاک ماشین چرا اینجاست و اون جلو نیست؟ درش بیار که بهت نشون بده. عقبش که سفته، عقب بالای اگزوز سفتش کردیم. آره. ولی جلو این ماشین تو این پلیت رو میخوای کجا نصبش بکنی؟ من اینجا میچسبونم. یکم زشت نمیشه؟ چرا خودش میشه؟ ببینید یعنی هر جای ماشین بخوای اینو نصبش بکنی واقعا زشت میشه و به خاطر همین ما نصبش نمیکنیم. نمیخوایم هم سوراخ بکنیم ماشینو. به خاطر میذاریم تو ماشین دیگه. ولی کسایی که ماشینو میخرن چیکار میکنن؟ بعضی هستن یه چیزی میخرن که مثلا این جلو بتونه اینطوری نصبش بکنن که اینجوری وایسه. خود فراری ولی بهت نمیده اون چیزو. نه خود فراری هم فکر اینو نمیکنن دیگه. میگن هر کی این ماشینو میخره دیگه مشکل خودش. من دیگه نمیخرم. خب به بفرمایید. برقی یا بنزینی بریم بیرون از اینجا؟ من میگم برقی بریم بیرون استارتشو بزنیم. اوکی. اینجا که بخوای الان دنده یکو آره. بزنی اینطوری. فراری اینجوریه دیگه. آره. دنده عقبش بعد این وسط باشه. آره. نمیدونم بچه‌های نمایشگاه چرا همیشه این ماشینا رو باید اینجا بچینن. حالا منم نمیدونم میخوان ما رو اذیت کنن. اینجا نگاه کن یه آونتادور اس داریم اینجا 400,000 یورو. مارتین. یعنی استون مارتین دی بی اس اینم 450,000 تا پولشه. الان یه چیزی در حدود نزدیک 2 میلیون یورو همینطوری از لاش رد شد. آره. اصلا اگه دقت کرده باشی این ماشین همه چیش اینجاست. تو اینجا یه پسنجر دیسپلی داری که خودت چیزاتو میتونی تنظیم این بکنی. الان برای منه دیگه. سرعت مرتب روی میتونی بگیری الان. خب چه خفن. بعد این خیلی جالبه که مثلا منم یه دیسپلی دارم اینجا که میتونم باهاش مثلا چون من میدونم من نمیتونم ساکت بشینم. نه تو که همیشه دوست داری انگولیش بدی. آره اینجوری چیز کنه. یواش عالیه دیگه واسه تو. من یه سوال ازت دارم. خب. این پایین الان کف ماشین گیر نمیکنه؟ لیفت داره. لیفت داره؟ لازم نه می‌خواستم ببینم چطوریه. آره نگاه بنداز. ببینید وقتی که شما یه دونه سوپرکار دارید از اونجایی که من سوپرکار زیاد داشتم میدونم که الان امید چه مشکلی داره. الان خیلی حواسون باشه که کف ماشین نگیره. پیاده شد درش هم درست نبست. من میدمش بالا. اوکی. چقدر خفن ولی لیفتو که میزنه خیلی قشنگ میره بالا. بچه قدم سریع کار میکنه. آره. امید خیلی سریع میاد بالا. مهران جان جونم. میگم پیاده شدی درتو درست نبستی ها. آره میدونم. خواستم فقط بهت بگم. نه حواسم بود کروندم بزنیم. ببند. اوی کروند نزدم. هولی شیت. که دیگه درتو همیشه درست ببندی یادت نره. یه گاز کوچیک دادی رفتی رو 80 کیلومتر. امید جان من امروز دیگه دقیقاً میدونی چه خبره. 300 تا گیر نداره. مهران نه جان من. جان من نکنه خودم میترسم. یعنی بوگاتی من اینطوری نمیکند که این ماشین میکنه. نه خیلی ببین 2.5 ثانیه است شوخی نیست. چون که مثلا بخوای بوگاتی با این ماشین مقایسه بکنی مثلا بوگاتی حتی 16 سیلندره و 1500 اسب بخور ولی سنگینه. آره مثلا از 300 به بالا بوگاتی پرفورمنسش رو نشون میده. خیلی سواریش خفنه اصلا صدا عالی همه چیز عالی. کاش می‌ذاشتی بچه‌ها بیان از اون فیلم بگیرن. آره کاش می‌ذاشتن. اوکی 200 با این نیشگاز رفت رو 200 ولی اگه اتوبان شده آره حرف بزن ماشین داره پرواز میکنه. 190 اوکی اتوبان شلوغه بچه‌ها جلومون ماشینه. شلوغه که شلوغه ما شلوغ‌ترش می‌کنیم. نه واقعا نمیشه نه واقعا میشه. امید نمیشه دیگه. نه واقعا میشه نشده میشه. 240 ماشین ترمز کرد چون که من یادم رفت دنده عوض کنم. ولی اصلا آدم حس نمی‌کنه 240 دوباره 250 260 نزدیک 270 ماشین جلومونه ماشین ترمز نه سرم گیج میره. نترس سرت گیج میره. آره اشکال نداره مهران. الان وقتشه. 240 250 وای 260 280 301 رو دیدم. 301 دوباره ماشین امید ماشین
خدایا بخوردم هر کاری کردم زندگی کنم. چه حالی میده، وای چه حالی میده. وای امید دیگه نرو، بس رفتی 300 رفتی، به خدا رفتی. مهران جان الان نوبت منه. وای واقعا خوش گذشته. ببین بگه چیزی بگم، من که همه نوع ماشین همیشه سوار میشم و سوار شدم، عادیه. لذت بردم، واقعا حال وای کردم. لذت. یعنی مگه ندیدن چقدر میخندیدم خودم. خدایی. بین تمام فراری که میشناسی کدومش از همه خفن تره؟ همین. همین آره. سری جدیده. آره بذار منم تست کنم. بالا تست. خیلی حالت بد بچه‌ها شد. از بس اینجوری رانندگی کردم حالم داره بد میشه قشنگ، اصلا سرم داشت گیج میرفت. چه بویی بلند کردی؟ وای راست میگه، چه بویی داره میاد. بچه‌ها صدای اگزوز بشنوید، یعنی داره تق تق میکنه، داخلش گرمه. هولی شت. امید داخلو ببین. یه سیخ کباب بگیر توش. آره بچه‌ها ولی حتی ماشین الان خاموشه، ولی داخل اگزوزو میبینید که شاید این موتور الان گرمه. بریم اون تستش کنم. برو. لیتس گو. من الان اینجا نشستم، نگاه کنید فاصله‌ام تا زمین این قدره، یعنی تا مچ دستمه. خب بعد الان مثلا من هم سطح این لاستیک این ماشینم، این لاستیک ماشین حتی یه ذره بالاتره، یعنی در این حد آدم کف خیابون میشینه. چه استارتش اینجا الان روشنه دیگه ماشینا. پات رو ترمز. اوکی الان روشن. صداشو فهمیدی؟ شاید باحال صداش. الان ماشین روشنه، میریم رو دندش. بچا دنده عقبش اینجوریه، یه بار میزنیم دنده عقبو. اینجا ما حتی دوربین عقب و دوربین 360 هم داریم، خیلی خفنه. ببین ماشین واقعا پرواز میکنه. ببین وایسا، من با موتور برقی دارم میرم. بزنم رو اچ، رو این. ها گازو بگیر. خب بچا امید 0 تا 100 نتونستم برم، یه ماشین پشتمون بود ولی شتاب اولیه. آقا یواش، چقدر تازه سوار زیاده. ماشین شدی. بعد من ماشینای شتاب بالا زیاد سوار شدم، این یکی از خفن تریناشونه. حد اکثر سرعت این ماشین چقدره؟ 340. حالا شاید 350 هم بره. بچه‌ها آماده باشید برای 0 تا 100. 1 2 140. هولی شت. وای من هیچی حس نکردم، یهو رفت. رفتی رو 140. این 140 بود. صرف تا 140 هم بود حتی. بعد اون وسط که داره میبینه اوکی دارم تکاف میکشم کمه، یه استراحت کوچولو بده دوباره، یه استراحت کوچولو دوباره که تکاف نکشه. ولی به نظر من آدم 100% کنترل ماشین دستش نیست موقع این کارو میکنه. نه اصلا 1000 اسب بخاره. خیلیه. 1000 اسب بخار بچه‌ها کم نیست. الان اگه این ماشین بال بهش میزدن میتونست پرواز کنه. پرواز میکنه 100%. آب جان اینا از من دارن رد میکنن. بیا نوبت تو. یواش آقا یواش. مهران 200 200 دیدی؟ آره رفتیم رو 200. قیمت خرید ماشین چقدر بوده؟ حدودای دست کم نیم میلیون. نیم میلیون یورو. نیم میلیون یورو. بعد این مال چه سالیه ماشین؟ این ماشین 2022. الان بعد از 2 سال مثلا قیمتش تو بازار چقدره؟ ببین SF90 یکم افت کرده، مثلا تمام SF90 ها افت کردن، مثلا اومدن پایین قیمتشون. این ماشین ما الان میفروشیم 410 هزار یورو. اوکی یعنی تو 2 سال 80,000 تا افت کرده. 80 تا 90,000 تا افت قیمت داشته. به نظرت خوبه؟ نه واسه فراری خوب نیستش. معمولا فراری نباید انقدر افت کنه. با اینکه پرفورمنس این ماشینا انقدر خفن، هنوز طرفدارای فراری زیاد نمیرن سمت این ماشینا، چون که میگن هایبریده. هایبریدو دوستش ندارم. هایبرید بودنش. آره. بعد قیمت مثلا هزینه نگهداری چقدره؟ سرویس، بیمه. ببین سرویس چیزی که باحال، فراری که بخری 7 سال اول سرویسش مجانیه با فراری. اوکی. غیر از مثلا تایر و اینا که باید خودت آره. بخری، ولی مثلا تعویض روغن اینا مجانیه. ایول. مثلا دیگه خرج جانبیش واسه سرویس کردن ماشین چی در سالی مثلا 2000 یورو. سالی 2000 سالی 2000 زیاد نیست. اوکیه. آره بعد بنزینش گرونه. آره دیگه این ماشین راحت 120 مصرفشه. 100 چند؟ 120. فکر کنم گفتی 120. نه. تو هر 100 کیلومتر 20 لیتر مصرفشه. 40 یورو بابت هر 100 کیلومتر. 1000 کیلومتر که بری 400 یورو. بیمه‌اش یه چیزی در حدود ماهی بگو 500 یورو. ماهی 500 خیلی خوبه. آره اوکی. مالیاتش پایینه چون که هایبریده. آره. مثلا این ماشین مالیاتش سالی 500 یورو. دیدی مالیات ماشین من چقدره؟ چقدر؟ 0 یورو. جارو برقی که مالیات نداره. مهران جان به نظر من از الان به بعد آخر هر ویدیو واسه بچه‌ها تصمیم بگیر که تو اگه بتونی این ماشین رو می‌خری یا نمی‌خری. اوکی من تصمیم گرفتم. به خاطر اینکه افت قیمت داره؟ خب نه. خب خریدم منفیه ولی به خاطر همه چیز دیگه‌اش مثبت. پرفورمنس، لذت، جست مثبت می‌خرم. ماشین دوست دارم. خوشم میاد از این ماشین. می‌خری؟ می‌خرم. بچه‌ها خیلی ماشین باحالیه. هر چقدر بهتون بگم من بازم کم گفتم. آقا دمت گرم که تونستین ماشین رو تست کنید. عشق منید، عشق بگردید و حتما توی کامنت برام بنویسید که ماشین بعدی چی باشه. نکن!